تو این ویدیو میخوایم با صندوق‌های سرمایه‌گذاری آشنا بشیم. پس تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. به نام خدا، سلام. با پارت سوم دوره آموزش بورس در خدمتتونیم و توی این ویدیو میخوایم با صندوق‌های سرمایه‌گذاری آشنا بشیم. صندوق‌های سرمایه‌گذاری رو 3 تا پارت کردم. توی این پارت میخوایم یکی دو تا از اصطلاحاتش، انواعش رو بگیم و توی پارت‌های بعدی میایم میگیم اصلا چند تا صندوق داریم، چجوری انتخابشون کنیم، کدوم بهتره، کدوم مناسب ماه و موارد مختلف دیگه. قبل از این دوره ما دوره جامعه پرایس اکشن رو برگزار کردیم که وارد چنل بشید. توی قسمت پلیلیست ها وقتی صفحه رو بالا بکشید به این دوره میرسید، دوره جامعه پرایس اکشن، و یه عکس قرمز رنگی مطابق تصویر داره. این دوره خیلی دوره مهمی و اصل داستان تریدر شدن عملا این دوره است که حتما پیشنهاد میکنم تماشاش کنید. اما قبل از اینکه کارو شروع کنیم ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا پیام ویدیو بعدی ما هم براتون بیاد و از ویدیو جا نمونه. بریم سراغ کارمون. صندوق‌های سرمایه‌گذاری چی ان و مناسب چه افرادی ان؟ صندوق‌های سرمایه‌گذاری همونجوری که تو ویدیوهای قبلی گفتم، ما یه روش سرمایه‌گذاری غیر مستقیم داریم که دیگه نیاز نیست خودمون بریم توی کارگزاری ثبت نام کنیم، خودمون بخوایم تحلیل کنیم سهام یک شرکت یا چند شرکت رو و تصمیم بگیریم که اون رو بخریم. این صندوق‌ها با یه تیم خیلی حرفه‌ای که دارن این کار رو برای ما انجام میدن و ما فقط میریم واحدهای اون صندوق رو میخریم و دیگه ما نیستیم که میگیم بیا این سهام رو برای ما بخری، این کارو بکن. این صندوق‌ها دسته‌بندی‌های مختلفی دارن که الان جلوتر میریم باهاش آشنا میشیم. اما مناسب چه افرادی هستن؟ هر فردی که وقت کار کردن توی این بازار رو نداره و یه سرمایه داره که میخواد خب یه مقداری رو سود ببره روش، و یا افرادی که علمش رو ندارن. شما میخواید بیاید توی بازار به پیشنهاد این و اون الکی برید خرید کنید، خب پولتون دست این صندوق ها باشه خیلی بهتر و امن‌تر. عملا این صندوق ها هم اینجوری نیست که همیشه سودده باشن. داریم صندوق هایی که ضررده هم میشن، الان باهاشون آشنا میشیم. اما خب خیلی بهتره تا اینکه من خودم هیچی از بازار نمیدونم، حداقل الان که این دوره رو هنوز ندیدم و تمرین نکردم، تجربه کسب نکردم، هیچی از این بازار نمیدونم. پس بهتره که حداقل برای شروع کار با این صندوق ها کار کنم، یه مقدار سود رو به دست بیارم تو این چند ماهی که میخوام خودم یاد بگیرم کار رو و بعدش برم سراغ سرمایه گذاری مستقیم و خودم کار بکنم. اما انواع صندوق های سرمایه گذاری، ببینید یه سری صندوق ها هستن که درآمد ثابتن، مثل بانک ها که یه سپرده سرمایه گذاری باز میکنید و مثلا سالی 20% مثال میزنم، نمیدونم چقدر الان سود بانکی به شما سالانه سود میدن. این صندوق ها معمولا بیشتر از بانکان و یه چند درصد از بانک ها بیشترن، سود بیشتری به ما میدن و خیلی مناسبه برای افرادی که ریسک نمیخوان بکنن اصلا و علاقه به سرمایه گذاری های پر ریسک ندارن، علاقه به بورس و انواع مختلف بازارها ندارن و پولشون رو گذاشتن توی سپرده‌های بانکی که مثلا سالی 20% بگیرن. خب اینا میتونن بیان صندوق های سرمایه گذاری درآمد ثابت رو انتخاب کنن و مثلا به جای 20% سالانه 25% بگیرن و سود بیشتری رو کسب کنن. صندوق‌های دیگه‌ای هم هستن که صندوق‌های سهامی ان و اونا میان توی بازار سهام برای ما سهم خرید و فروش میکنن. این صندوق‌ها ریسکشون میره بالاتر و اینجوری نیست که بخوان تضمین کنن به ما که ماهانه یا سالانه x% میخوان به ما سود بدن. حتی ممکنه که وقتی یک سال بورس سهام منفی باشه خیلی اینها هم منفی بخورن اون سال رو. و موارد ترکیبی هم هست، هم توی بورس سهام سرمایه گذاری میکنن، هم کارهای دیگه‌ای میکنن که توی ویدیوهای بعدی حتما بهش اشاره میکنم. اما بریم جلوتر. ببینید شما وقتی بخواید سرمایه گذاری کنید توی یک صندوق، باید واحدهای اون صندوق رو خریداری کنید و فقط شما با همین واحد سر و کار دارید. یعنی چی؟ یعنی مثلا مثال بزنم، شما میاد 10 واحد از صندوق سرمایه گذاری X میخرید، هر واحدش 1,000,000 تومنه. حالا 6 ماه دیگه، 7 ماه دیگه، 2 سال دیگه ارزش هر واحد توی اون صندوق مثلا شده 1,200,000 تومان و شما 10 واحد از اون رو دارید، به ازای هر واحد 200,000 تومان سود کردید. اگر تصمیم بگیرید که بفروشیدش، شما در مجموع 2,000,000 تومان سود کردید. اما اینجا دو تا قیمت داریم می‌بینیم، قیمت صدور هر واحد و قیمت ابطال هر واحد. قیمت صدور هر واحد قیمتیه که ما می‌خوایم اون رو خریداری کنیم. ما هر واحد رو بخوایم بخریم بهش میگیم قیمت صدور.
قیمت ابطال هم قیمت فروشمونه که این دو قیمت معمولا یه ذره تفاوت دارن. میبینید اینجا هم در حد 100 تا تک تومن تفاوتشونه. و یه مثال دیگه هم از صندوق اندوخته آمیتیس که صندوق درآمد ثابته و اینجا یه عکس از سفارش 9 واحدیه که قیمت صدور هر واحدش 100 خورده‌ای بوده و مجموع سفارشش مثلا 1,000,000 تومان شده. یه سری از صندوق هم هستن که به ازای هر واحد خرید یه کارمزدی از همون کم میکنن که یه جا رو برای مثال دیدم 2,000 تومان بود. فکر میکنم عدد ثابته و برای همه یکی باید باشه. یه سری از صندوق هم هستن که این 2,000 تومان رو به ازای هر واحد از همون نمیگیرن و ما رایگان میتونیم بخریم یا بفروشیمشون. اما میخوایم با مفهوم NAV آشنا بشیم، به معنی ارزش خالص داراییامون. ارزش خالص داراییامون یا همون NAV همین عددیه که ما اینجا دیدیم. نگاه کنید، این قیمت هر واحد 100 خورده‌ای همون NAV ماست. چجوری محاسبه میشه؟ ببینید کل دارایی‌های اون صندوق منهای کل بدهی‌هاش میشه و تقسیم میشه به تعداد واحدهایی که منتشر شده تا الان. یعنی سود ما عملاً چجوری به دست میاد وقتی که اختلاف دارایی‌ها به بدهی‌های اون صندوق مثلا در طول 6 ماهی که ما سرمایه‌گذاری کردیم بیشتر میشه و دارایی‌هاش زیاد میشه. سرمایه‌گذاری‌هایی که کرده مثلا در بازار سهام یا موارد مختلف دیگه سودده بوده و طبیعتاً ما هم از اون سود استفاده میکنیم. اما این صندوق‌ها اینجوری نیستن که مثلا من امروز برم پول واریز کنم و پس فردا تصمیم بگیرم که این پول رو بردارم و مثلا تو این 2 روز 2 تا 5% سود بخوره و 10% سود اومده باشه رو سرمایه من تو این 2 روز برای مثال و من بخوام کل پولمو بردارم. نه، اینجا طبق قانون اون صندوق که قطعا موقع ثبت نام باید بخونیدش، شما اجازه این رو ندارید معمولا زودتر از 3 ماه پولتون رو بردارید و ممکنه یه صندوق بیاد بگه که شما تا 3 ماه بخواید دست به پولتون بزنید، اگر سود کرده باشه من فقط اصل پولتون رو بهتون میدم، یا اگر ضرر کرده باشید ضرره هم از پول شما کم میشه و بعد از 3 ماهه که میتونید پولتون رو با سودش بردارید. یا مثلا یه صندوق مثل این تصویر میاد میگه اگر زودتر از 7 روز و 1 هفته تصمیم گرفتید پولتون رو بردارید 5% از قیمت ابطال کمتر بهتون میدیم. یا مثلا زودتر از 1 ماه تصمیم بگیرید که پولتون رو بردارید 2% از قیمت ابطال کمتر بهتون پرداخت میشه. اینجا ممکنه توی این 30 روز ما مثلا 15% سود کرده باشیم اما 2% ازش کم میشه و سود ما کمتر میشه، اما در مجموع باز هم سود کردیم. توی ویدیو بعدی میریم سراغ این که صندوق‌های مختلف رو با هم مقایسه کنیم، ببینیم کدوم بهتره، اصلا چجوری باید مقایسهشون کنیم و بیشتر باهاشون آشنا بشیم. ممنونم که تا پایان ویدیو همراه ما بودید. منتظر ویدیو بعدی ما باشید. تا ویدیوهای آینده، خدا نگهدار.